اینا حالا آدمن دیگه. سلام، اسم من دلیم کلیر، اینجا کانال منه. به کانال من خیلی خوش اومدید. کانال من سابسکرایب کنید، حتما کار انجام بدید، لایک کامنت هم فراموشتون نشه. بازی که امروز براتون آماده کردم گانشیپه. در اصل ما خلبانیم داخل این بازی و یک هلیکوپتر جنگی رو هدایت میکنیم و معمولیتی که بهمون میدن و طی میکنیم. الان اینجا هلیکوپتری که گذاشته چیز خفنیه. من اولین بار دارم چیزی میبینم. البته داخل فیلم دیده بودم، نمیخوام بازی کنم. خب بدون معطلی من کامپلیتیشن مود میزنم، کار میکنم اپیزود اتک. اینا که همه کن. خب اما اول کار که وارد بازی میشی میگی دستتون رو ثابت نگه دارید نقطه زاویه 80 درجه، چون که با خود سنسورهای گوشی هم قابل کنترله. صداش که بد نیست، کیفیت بازیش هم یه خورده الان اینجا من دارم خیلی بازی سادیه تا اینجا. خب موشک و اینجور چیزا که زیاد داریم. یه دونه نقشه داریم گوشه بالا دست چپ دیگه. این چیه زیرش؟ The screen completed. مرحله تمام شد. یه بدم صفحه که مرحله تمام شد. ما از اینا داریم، این راکت اندازه، راکت چیه؟ سه تا اینا هم داره. یه دونه واسه شلیک کردن داریم. جهت بازی رو میتونیم با این حالتی عوض کنیم. دیگه دو تا کامپاره داریم، عقب میتونیم بیاریم، جلو میتونیم بریم و بالا پایین کردن هم که با سنسور گوشیه. خب مرحله‌اش خیلی کوتاه بود. بازم میگه که گوشی داخل 80 درجه نگه داریم که داخل نقشه من میگه همینا رو بزنیم. اینا حالا آدمن دیگه. من چرا آدماشو میبینم مثل گل میش گفتن نرست. خب تیر زدن من محدودیتی نداره، دوباره ریلود میکنه. جالبش اینه این بازی که این برجکاشون کاری نمیتونن بکنن، ولی آدماش خیلی قوی تر از برجکاشه. بزنم تیرای من ریلود میکنه. آره محدودیت بمب و اینا نداره، داخل هوا ریلود میکنم براش. اوکی تمام شد مرحله. الان داخل نقشه من کل نقطه قرمز میبینم.
در واقع این همون آدمایی بودن که نکاشته میشد، ولی اون منطقه اصلی که واسه می‌ذاریم زده بودیم. خاطر این مرحله رفت جلو. یه مرحله دیگه انتخاب میکنیم، مرحله پنجم میریم. خب این سری با یه هلیکوپتر جدید گوشه خطایی 80 درجه میگه نگه رو یه خورده سخت هم قسمتش. اون هلیکوپتر فوق العاده قوی‌تر بود تا این یکی. اما بزنیم 12 چیه؟ اوکی. زمینه میشه. بریم میچرد. اتفاقی ببینم اتفاقی جالبش اینه که بازی که تمام میشه میتونید تا یه چند دقیقه خب چند دقیقه نتازه زمانی که روی سطح هم بکن سطح چشمک میزنه تا اون زمانی که اون دکمه رو نزنین میتونید ادامه بازی بریم. خیلی چیز جالبی. خب بس کنم برای مرحله هم بسته. در واقع گفته یه دونه از اون کشتی ها بطاره کنید، دو تا از این اگه اشتباه نکنم هلیکوپتراشون بطاره. بریم واسه مرحله ششم. یعنی مرحله ششم فکر کنه خب اینا که زیر پاشون آبی 100% خودی هن، بازم داره یه 80 درجه خب یه کل بیشتر از 80 درجه. خب بریم جلو بریم اردام هم پیدا شما. یا ما به اون حمله کردیم، اونا به ما حمله کردن، باید دفاع کنیم از جایی که هستیم. خودی بودنش دیگه 15 تا بذاریم. چه بذاریم که من 15 تانک اوش دیگه 15 تا تانک بذاریم. تانک پیدا کنیم. چرا خوبی میشه که ما دیگه دارم خون نداره نه؟ هیچ تمام نمیشه. نمیدونم فعلا که چیزی ندیدم. هلیکوپترم واسه واکنش سریع نیست.
خب بچه‌ها این هم بازی امروزمون بود، ولی من زیاد ازش خوشم نیومد. صداگذاریش هم که صداگذاری مدرسه موشاست. امیدوارم ضبط بشه، نمیدونم. زیاد جالب نبود از نظرم. فقط گرافیکش میشه گفت که در حد معمولی، صداگذاریش تقریبا این صدا همش تکراری متوسط. مراحلش هم که دیدین چقدر آسون بود، پس بدون معطلی اینو پاکش کنید. بچه‌ها من دریم کیلر، ممنونم که ویدیو تا آخر دیدین. اگر کانالم سابسکرایب نکردید حتما این کار انجام بدید، لایک کامنت هم فراموشتون نشه. امیدوارم از بازی امروزمون هم لذت کافی رو برده باشیم.